بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله و اصحابه و من والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و از کانال 2 تلویزیون شارجه در برنامه روح رمضان در خدمت شما بینندگان محترم هستیم. آیات گذشته در رابطه با انفاق، اهمیت روزه، اهمیت ثواب، اهمیت نماز، اهمیت تلاوت قرآن بود که این ماه هست. در پایان این ماه به سر میبریم که امیدواریم طاعت و عبادت ما و شما و طاعت و عبادت تمام مسلمانان مورد قبول درگاه الله واقع شود، و الا این طاعت و این عبادت و این روزه و این انفاق ارزشی ندارد تا زمانی که درش اخلاص باشد. اگر اخلاص نباشد همه بر باد میرود والعیاذ بالله. درباره انفاق و اخلاص در انفاق عرض کردیم آخرین جمله‌ای که در آیه 170 بود این بود که و ما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فإن الله یعلم. خدا میداند هرچی انفاق کرده اید و هرچی که نذر بوده است، آیا لله بوده یا برای تظاهر بوده. بعد میفرماید که ان تبدوا الصدقات فنعما، اگر که صدقات و انفاق را آشکارا بدهید بسیار صفت خوبیه. قبلا عرض کردیم آشکار مثل زکات واجب. زکات واجب آشکارا بدهید، ریا درش نمیاد، برای اینکه مثل نمازه. این بستگی به خودتون داره. تا تعمدی در ریا، در ادخال ریا در این عمل نباشد، ریایی درش نیست. مثل نماز که نماز 5 آقا اذانه، کجا می روید؟ مسجد. خب صفت مؤمن یک مسجد، ریا درش نیست. اگر شیطان در شما وسوسه کند میخواد که شما را از واجبات باز دارد. شما دقت کنید در دلتون ریا نباشد، ولی خب این واجباته. اما نماز شبتون دیگه نگید به کسی، اونجا درش اخلاص لازمه که نباید تعریف کنم. اینجا من علنا میگم من میروم مسجد، آقا نماز شعار دینه، از آن شنیدم شعار اسلام اینه که به مسجد رفت. حال زکات اموال ما ان تبدوا الصدقات فنعما. آقا زکات اول سال ما یک سال فروشگاه داشتیم و اشرت تجارت کردیم و پول داشتیم و تمام اینها، حالا زکاتشو باید بده. یادآوری به دیگران هم هست در این انفاق علنی. بعد میفرماد و ان تبدوها و تؤتوها الفقراء و ان تخفوها و تؤتوها الفقراء فهو خیر لكم. اما اگر میخواهید که صدقات و انفاقی بدهید که کسی نفهمه، بهتره برای شما. در حدیث دیگه داریم، اون حدیثی که میفرماید 7 صنفند که در روز قیامت زیر سایه عرش الهی اند. یکی از اینها کسی که تصدق بیمینه فاخفاها حتی لا تعلم شماله ما انفقت یمینه. حالا بعضی وقتا حدیث پس و پیش داره. به گونه انفاق بدهید که دست چپ نفهمید دست راست چه داده است. یعنی اینقدر اخلاص درش، کنایه از اخلاص. حال در این مسئله اگر که اخلاص باشد در کارهای صدقات و خیرات، بسیار خوبه که ما را از ریا و تظاهر هم نجات میدهد. یادتونه در آیه گذشته در جلسه قبل گفتیم که میفرماید شیطان به شما وعده فقر میدهد و شما را وادار به فحشا میکنه، ولی خداوند به شما وعده مغفرت میدهد با انفاق. حالا اینجا میفرماید که اگر که این تخفوها و تؤتوها الفقراء فهو خیر لكم، دیگه چی میشه غیر از خیر لكم؟ این خیر لكم در چیه؟ و یکفر عنکم من سیئاتکم. مراد رضای الله و مغفرت گناهان ماست و گناهان شما به وسیله انفاق پاک می شود. ما گناهکار سر تا پا خطا، آیا احتیاجی به اتخاذ اسباب پاک کردن این گناه نداریم؟ بله. یکی از اسباب پاک کردن گناه انفاق. چه انفاقی؟ انفاقی که درش اخلاص باشه، مخفیانه باشه، درش تظاهر و ریا نباشد. پس یکی از اسباب انفاق، یکی از نتایج انفاق چی میشه؟ یکفر عنکم من سیئاتکم،
گناهان شما رو پاک میکنه. ای کسی که میخواهی گناهت پاک شود، ای کسی که میخواهی پاک از دنیا بروی، انفاق کن. آقا انفاق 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 تا میتوانی صدقات و خیرات به دیگران، ولو که اندک باشد، ولو که اندک باشد، ولی انفاق کن. در جلسه پایانی این موضوع انفاق و موضوع رمضان و موضوع روح رمضان بودیم یا هستیم. میخوام بگم که من و شما احتیاج به تقویت داریم، تقویت ایمانی. روح رمضان روح ایمان است، سرچشمه از ایمان ما میگیرد. اگر این تقویت و این انرژی برای ما ادامه داشت تا رمضان دیگر، ما در کارمون موفقیم. و اگر موقت بود به رمضان، بدانید که نتیجه زیادی در بر نداشته است. پس چه کار کنیم که این روح در ما بماند، فقط رمضانی نباشد؟ روح انفاق، روح عبادت، روح تلاوت قرآن، روح نماز. چه کار کنیم که همیشه باشد؟ این صفت را همیشه دارا باشه، این صفت را همیشه با خود داشته باشه، با خود همیشه صفت انفاق داشته باشیم، با خود همیشه صفت نماز، ادای نماز، اقامه نماز داشته باشیم، با خود همیشه صفت صدقات و انفاق داشته باشیم. پس تلاوت قرآن، انفاق و چی؟ و نماز. این سه چیز با ما باشد، یا به طبق ترتیب سوره فاطر: تلاوت قرآن، نماز، انفاق. و کاری شود که تا رمضان بعد این صفت با ما بماند که رمضان آینده ما این صفت را تقویت کنیم. روح رمضان در ادای عبادت است، نه این که ما فقط برای رمضان عبادت داشته باشیم. و این که در رمضان فقط عبادت کنیم و انفاق کنیم هم، یا بسنده کنیم به این انفاق، این کار خطایی است. آیات سوره فاطر و آیات دیگر ما را به انفاق مستمر وادار می کند، به همیشگی ما را به نماز خوندن مستمر وادار می کند و همیشگی ما را به تلاوت قرآن مستمر وادار می کند و همیشگی. آیا میشه امروز من نماز خوندم بگم دیگه تعطیل تا 1 سال بعد دیگه نماز نمیخونم، به من میگن نمازگزار؟ اصطلاح آیه میفرماید که ینفقون، انفاق صفت مستمر داشته باشه. یقیمون الصلاة، برپای میدارن. یتلون کتاب الله، صفت مستمر، صفت همیشگی داشته باشد. پس همیشه اهل تلاوت قرآن و همیشه اهل انفاق و همیشه اهل نماز باشید. ما امیدواریم که عبادت ما برای الله باشد. کاری کنید که ریا در عمل شما داخل نشد. حالا اگر داخل شد چی؟ با این ریا مبارزه کنید. نحوه مبارزه با ریا اینه که تسلیم اون چیزی که شیطان در دل شما وسوسه می کند نشد، خلاف آن انجام بدید. علما میفرمایند ریا یا قبل از عبادت است، یا اثنای عبادت است، یا بعد از عبادت است. قبل از عبادت دقت کنید که نیتتون لله باشد، نه برای غیر الله. در اثنای عبادت دقت کنید که عبادت را خراب نکنید، برای الله باشد. اگر شیطان در دل شما وسوسه کرد، دقت کنید که این وسوسه را به یک نحوه باش مبارزه کنید. بعد از عبادت اگر شیطان در شما وسوسه کرد که چه خوب انجام دادید، همه عبادت شما را دیدن، دقت کنید که باز هم از دلتون بزدایید که خدا از شما بپذیرد، زیرا خداوند همیشه خوبی ها را میخواهد، بدی ها را نمیخواهد. اهل نماز تراویح بودید برای الله، اهل نماز 5 وقت بودید برای الله، اهل افطار صائم بودید برای الله،
اهل کمک و صدقه بودید برای الله. این عبادت ها برای الله باشد که ما زمانی که شروع کردیم برای هر عبادتی برای الله شروع کردیم، در اثنای عبادت هم برای الله بوده، در پایان عبادت هم برای الله باشد. حال که رمضان به پایان میرسد و در اواخر این ماه مبارک هستیم، بگذارید که نیتمون خالصانه برای الله باشد و از الله بخواهیم که از ما بپذیرد، زیرا که خداوند از متقین میپذیرد و متقین صفتشون در اول سوره بقره هست. دعا یکی از اسباب قبول عبادت است. دعا یکی از اسباب نجات است. دعا یکی از عبادت‌های مختلفی است که ما داریم. در حدیث صریح داریم الدعاء هو العباده. عیناً عبادت دعا. و انسان مؤمن از خواستن از الله بی نیاز نیست. همیشه از خدا بخواهید، حتی کوچکترین چیز. کما اینکه انفاق و صدقات را ما کوچک نمیشماریم، دعا و طلب ما از الله هم نباید کوچک بشماریم، ولو که یک شیء اندکی باشد. در روایت صحیح داریم پیامبر اگر بند کفشش هم گم میشد دعا میکرد نزد الله. ممکنه بگویید این خیلی چیز بی ارزشیه، ولی معنای دعا را میرساند، معنای خواستن از الله میرساند، معنای این که ما بنده حقیر و ذلیل الله هستیم، هر چی داریم از خدا داریم، از او داریم و باید از او بخوایم. در دعا فرق بین تاجر و فقیر نیست. در دعا فرق بین حاکم و محکوم نیست. در دعا فرق بین اون پادشاه و اون چوپان نیست. و این است عدل الهی که ان اکرمکم عند الله اتقاکم. گرامی ترین شما نزد الله پرهیزگارترین شماست، نه مقام و منصب و جمال و زیبایی و پول و ثروت. اون چه هست نشأت گرفته از تقواست. چه بسا افراد ساده این دنیا در اونجا پادشاه باشند و چه بسا پادشاه ثروتمند و پرقدرت این دنیا در اونجا فقیر و بیچیز باشند. و این برمیگرده به ایمان و عمل صالح. ریشه تمام عبادت ها ایمان و یکتاپرستی است که بهش میگن توحید. و سم و خرابی تمام اون چیزی که ما انجام میدهیم، ریا، شرک، تظاهر، خرافات، بدعت و بت پرستی است و قبر پرستی، امامزاده پرستی. تمام اینها باعث میشه که عبادت ما برباد بدهد. عمل اگر برای الله نباشد باطل میشه. ما از خود بپرسیم، به خداییم که ما برای چه کسی عبادت کرده ایم، برای الله یا برای غیر الله؟ تلاش ما برای چه کسی بوده است؟ برای تعریف و تمجید دیگران بوده یا برای نیل رضای الله بوده؟ غایت مراد ما رضای الله است. لذا به ما دستور داده شده که خدا را بپرستید فقط. به پیامبران دستور داده شده که خدا را بپرستید. به محمد صلی الله علیه و سلم دستور داده شده که فاعبد الله مخلصا له الدین، الا لله الدین الخالص. خالصانه برای خدا عبادت کن، زیرا دین فقط برای الله است و کسی که شیئی غیر الله را در عبادت خود شریک می کند عبادتش باطل است. و اونهایی که غیر الله می پرستند میگویند که ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا، فقط برای اینکه واسطه باشد بین ما و خدا، و الا ما میدونیم اینا خدا نیستند. حالا هر کس که واسطه بین خود و خدا قرار داده، چه این واسطه قبر باشد، چه این واسطه یک بت باشد، چه این واسطه هر چی باشد، عبادتش باطل است. باطلا در باطل.
مثل قطره سمی است در آب زلال. خرافات زدایی وظیفه هر مسلمان است که از دل ما، از عمل ما، از رفتار ما خرافات بزداییم. خرافات یعنی شرک، خرافات یعنی بدعت، خرافات یعنی معصیت، خرافات یعنی غیر الله پرستی. این همه عبادت از اول رمضان تا پایان رمضان اگر لله نباشد، درش تظاهر باشد، باطل است. تا چه رسد که مستقیم برای غیر الله باشد. والیعاذ بالله. ما داریم در رابطه با تظاهر میگیم و ریا صحبت میکنیم که آقا ریا و تظاهر عمل را باطل میکنند. تا چه رسد که شما از قبر بخواهید و از امامزاده بخواهید و از غیر الله بخواهید اون چه که از الله خواسته می شود. لذا فرق بین موحد، فرق بین ایمان کامل و ایمان خدشه‌دار و آلوده به شرک اینه دیگه. خدا میخواهد که به وسیله انبیا راه رسیدن به الله به ما نشان دهد. انبیا را فرستاده که راه را به ما نشان دهند، نه انبیا فرستاده که پرستیده شوند. خود انبیا حق ندارند ادعای الوهیت کنند. تا چه رسد که یعنی ما این که عبادتمون اگر برای الله باشد، نه این که انبیا را واسطه قرار بدهیم. هیچ پیامبری از پیامبران الهی از مقام خود سوء استفاده نکردند. انما انا بشر مثلکم، من بشری مثل شما هستم. روز قیامت خداوند به حضرت عیسی میگوید انت قلت للناس اتخذونی و امی الهین من دون الله، تو به مردم گفتی بیایید من و مادرم را بپرستید، غیر از الله ما دوتا را بپرستید. به خدا من نگفتم، سبحانك من نگفتم. اگر گفتم هم شما میدونید. ان كنت قلته فقد علمته تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسی. پس بنابراین الله مد نظر باشد، نه پیامبر، نه صحابه پیامبر، نه آل بیت پیامبر. هیچ کدوم سزاوار پرستش ندارند. الله محق و مستحق عبادت اوست، نه خدایان باطلی که مستحق عبادت نیستند. در پایان این را میگویم که مواظب عبادت خود باشید که فقط برای الله باشد، در دلتون الله باشد، هدفتون الله باشد. غیر الله را از دل خود بزدایید، از عبادت خود کنار بگذارید که زحماتتون برباد نرود. هشداری است که خداوند به وسیله انبیا به ملت ها داده. ولقد بعثنا فی کل امة رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. همه پیامبران رسالتش این بود که فقط خدا و غیر خدا دیگه طاغوتند، کنار بگذارید. مواظب عبادت خود باشید. خدا را میخواهم که طاعت و عبادت ما و شما را در این ماه مبارک قبول کند. به وسیله انفاق و این طاعت خدا از ما بپذیرد و گناهان ما را ببخشد. گناهان والدین ما و والدین شما ببخشد. خدا به ما توفیق دهد تا رمضان دیگر زنده باشیم و برای عبادت رمضان ها خود را آماده کنیم. از اینکه بیننده این برنامه ها بودید در طول این یک ماه گذشته از شما تشکر می کنم. برنامه ما از کانال 2 تلویزیون شارجه خدمت شما تقدیم شد. تا برنامه های آینده و رمضان های آینده شما را به خدا می سپارم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.